یک وقتی از جایی می آمدم طرف مزار شریف، یک کاکا در موتر با ما بلند شد. گفتم السلام علیکم. و علیکم السلام مولا جان. چطور هستی کاکا؟ کجا بودی؟ گفت 3-4 ولایتی دور رفته بودیم. یک بیانه بود. بیانه چیست کاکا جان؟ سروی استوریک از یک دوستم هم شاید اینجا باشه پهلویم نشسته. بسیار خوب بیانه بود. تو قمار خو نمیزنی؟ نه. تو خیلی بیانه چیست؟ گفتی پیسه انداز میکنیم، هر کس که باخت او پیسه را میته، هر کس که کوکش زد دور از مسجد کلبش که نام فارسیش گرفته نتانستم زد و یا مرغ زد. وای افسوس، برای همین به دنیا آمده بودی؟ باز 20,000 یک لک هرچی که هست ای میبره. گفتم کاکا شما چند بردین؟ گفت والا راست چه پرسان کنی 20,000 افغانی و شب دیروز بردیم. گفتم خب خبر نشدی که من همده شهر بودم؟ گفت نه. کاش که نمبر تلفن گفتم کاکا می داشتی تلفن میکردی که ساعتم هم تیر میشد. وی شما می آمدین؟ گفتم که ها می آمدم. ای کاش نمبر تلفن من می داشتی، یک بار تلفن میکردی حیات دین بیا که اینجا بیانه است، همه میخواهند جهنم برن، بیا تو مسئول هستی مردم را آگاه کن. 1 ساعتی با این مزاح کردم، ایش نفهمیدی کاکا هم غرق بود. باز گفتم کاکا بعد از خود کسی رو تربیه کردی؟ فردا میمیری. کوک بازی رو برش یاد دادی، سگ بازی رو برش یاد دادی، مرغ بازی رو برش یاد دادی، قمار بازی رو برش یاد دادی. حالی که تو بری از دنیا ایرای تو را کی تعقیب میکنه؟ ولی راست پرسان که نواسی من خوب تربیه کردم. حالا من با مزاح که گپ میزنم همراه ازی راست که پرسان کنی همین تو نواسی ما تربیه کردیم که جوک خودم بگوین استغفر الله، جوک خودم کلمه که او برای ما گفته. تم خواه کاکا خیرای دوزخ برش نشان دادی. یک بار کاکا چو کرد باز پسانی سرویس واران برقر جانی مرگ نشود روشن کرد. آدمی بعد کلگه میشناسه دیگه. باز او گفت مولای صاحب بسیار ببخشیم. گفتم نه الله ببخشه، این شب توبه هست کاکا، این شب فغان است، شب گریه هست، شب آه و افسوس من و توست. نیم شب شده بود شبم. باز توبه کرد بگوین الله اکبر. با ما خود قول داد، جانکش خود عرضه کرد. باز آدرسشم گرفتم گفتم باز پیش شما میایم انشاءالله.